ماسکایی که تا امروز به صورتمون زدیم نه تنها جلوگیری از بیماری نمی کرد بلکه عامل انتقال خیلی از بیماری های دیگه هم بود. علاوه بر اسمشون نبر. سلام بچه‌ها، خوش اومدید به ویدیوی جدید. میخوام با فکت علمی باهاتون صحبت بکنم که بهتون اثبات بکنم ماسکایی که 1 سال 2 سال 3 سال به اجبار به خوردمون دادن و مجبورمون کردن ازشون استفاده کنیم هیچ فایده‌ای برامون نداشته. ماسکای جراحی یک کوچولو، روی بعضی از موارد ماسکای پارچه‌ای که هیچی. بافت و منافذ ماسکا رو میبینی؟ اندازه تار و پودشون رو داری میبینی؟ حالا بیا با هم دیگه به اندازه عوامل بیماریزا بررسی بکنیم. ویروس، باکتری، هر چیز دیگه. صحبتی راجع به ماسک های پارچه‌ای نداریم چون قطعا جلوی هیچ چیزی رو نمیتونن بگیرن. اما ماسک های جراحی توی یکی از لایه هاشون بین 50 تا 150 میکرومتر منافذ ورودیشونه، یعنی در واقع مثل یه فیلتر، مثل یه علک، مثل یه توری با این ضخامت و این اندازه‌ای که عرض کردم بهتون جلوگیری میکنن از ورود عوامل بیماریزا یا هر چیز دیگه ای. ولی خب برای اینکه خیالشون راحت تر بشه توی لایه دومش از 5 تا 30 میکرومتر اومدن این فیلتر رو کوچیک‌تر کردن تا مثلا جلوی عوامل بیماریزا رو بگیرن. خب اینایی که گفتم چه اهمیتی داره؟ مگه اینجا اومدیم راجع به ماسک صحبت بکنیم، اندازه ماسک رو بدونیم. اهمیتش میدونی کجاست؟ اهمیتش اینجاست که اندازه ویروس کرونا یا همون اسمشون نبر 0.2 تا 0.02 میکرومتره. پس حتی ماسک های جراحی هم نمیتونستن جلوی ورود ویروس اسمشون نبر رو بگیرن. پس یعنی الکی زدیم ماسکا رو، در ظاهر الکی زدیم از دید خودمون، یعنی هیچ تاثیر روی بیماری نداشت، ولی کاش الکی زده بودیم، فقط جلوی بیماری رو نگرفته بود و مریض میشدیم. اتفاقای عجیب تری رخ داده که میخوام الان بهتون بگم. صدا چه خفن شد؟ ویدیو رو لایک کن. بیایم با هم یه ویدیو رو ببینیم. این ویدیو رو بارها توی چنل گذاشتیم، خودتونم قطعا دیدید، ولی یه بار دیگه تماشا کنید چون مرتبط با موضوع امروزمونه. همونطور که خودتون میدونید این سوسک توسط قارچی به نام قارچ سردچماقی داره حرکت میکنه. یعنی این قارچ وارد مغز این سوسک شده و داره این سوسک رو کنترل میکنه. حالا این قارچ از کجا فرمان میبره نمیدونم و اصلا چه دیتاهایی داره واسه دستور دادن نمیدونم. و اصلا سوسکی هم زنده نیست، داره جسد و جنازه سوسک رو تکون میده. دقیقاً مثل یه رباتی که وارد شاید هوش مصنوعیه، شاید یه هوش مصنوعیه که آره نمیدونم، بعدا میفهمیم ما الان نمیدونیم. شاید اون موقع که مثلا تبدیل بشیم به یه زامبی متوجه بشیم. حالا بیاین یه گریزی بزنیم به سریال لست آف آز. سریال لست آف آز و بازی لست آف آز اوایلش با هم دیگه وفادار بودن، سعی کردن همون روندی که توی جفتشون مشترک بوده رو با هم پیش برن، ولی خب یه سری تفاوت‌ها توش وجود داره. توی ابتدای سریال دانشمنده میاد میگه آقا ما اگر درگیر بشیم با گرمایش زمین باید منتظر همه‌گیری این قارچ سردچماقی باشیم. هم خندیدن و گفتن واو مگه زمین گرم میشه، چیزی که الان درگیرشیم. اخبار چی اعلام کرده؟ مرداد ماهی که میخوایم واردش بشیم گرم ترین ماه سال توی چند هزار سال اخیره. عجیبه ها. ولی خب یه تفاوت خیلی جالب الان اینجا ایجاد میشه بین بازی و سریال لست آف آز، ولی تفاوتی که توش بسیار حرفه. تفاوت چیه؟ توی سریال به ما میگن که شروع بیماری زامبی توسط قارچ سردچماقی توی آسیا از جاکارتای اندونزیه، ولی توی بازی به ما میگن که شروع این بیماری در آمریکای جنوبیه. یه ویدیو چند وقت پیش نه تو شورت ویدیو هم گذاشتم، میذارم اینجا، برو نمیذارم، برو خود تو چنل بگرد پیدا کن. عنوانش هم اینه: زامبی یا شیوع یک بیماری نادر در پرو که در آمریکای جنوبیه. درسته؟ یکیش من. خب توی بازی اومدن گفتن که شیوع این بیماری در آمریکای جنوبیه، بعد ما خبر اون بیماری مغزی توضیحاتشو کامل دادم. بیماری مغزی تو آمریکای جنوبی، تشابه ایجاد شد، رسیدیم به تطابق، چیزی که تا امروز دائم در موردش حرف زدیم. ما تشابه رو پیدا میکنیم و اگر تطابق ازش دیدیم باید بترسیم. پس این یه تطابق، من اینو نمیدونستم، اینو سهیل بهم گفت، خیلی جالبه. 2 تا تحلیل راجع به این قضیه وجود داره. بازی خیلی قبل‌تر از سریال ساخته شد. سریال اومدن ساختن که یه اصلاحیه بزنن که بگن آقا میخوایم داستان از یه جای دیگه شروع بکنیم یا نه. دیدن
رشد این قارچ توی آسیا شرایط بهتری داره، یا شاید هم نه غربی‌ها میخوان شرقی‌ها رو بزنن. نظر شما چیه؟ این همه تحلیل ها نمیدونم، من در لحظه به ذهنم میرسه میگم. اگه شما چیزی میدونید تو کامنت بهم بگید. چرا اصلا دوباره وارد بحث قارچ سرچماقی شدم؟ تو ویدیوی قبلی که راجبش حرف زده بودم، تمام جزئیات فیلمو در آوردم، تمام فکتاشو بهتون دادم. دلیلش میدونی چیه؟ دلیلش ماسک هاست. توی این مدتی که مردم مجبور به استفاده از ماسک بودن، یه سری آدم‌ها حساسیت پیدا کردن. طبیعی هم هستش. همین حساسیت باعث شدش که بیان بررسی بکنن که ببینن آقا دلیل این حساسیت چیه. طبیعیه برای بررسی این موضوع نیاز به یه سری عوامله. انسان‌هایی که دچار حساسیت شدن و ماسک هایی که ایجاد حساسیت کردن. آقا من میخوام این تیکر رو بیاد سهیل براتون بگه. سهیل، این داستان بررسی ماسک و خارش صورت رو میگه بچه‌ها؟ بله. در نتیجه اینکه یه عده انسان حساسیت پیدا کردن و یه عده هم خواستن دلیل اون حساسیت رو پیدا کنن، از روی عامل حساسیت که حدسشون ماسک بود، اومدن ماسکا رو زیر میکروسکوپ قرار دادن و در نتیجه این قرار دادن ماسکا زیر میکروسکوپ چیزی که دیدن وول خوردن یه سری اشیاء خیلی ریز بود که معروف شد به اسم مرجلون یا مرجلون یا همچین چیزی. شما اگه درستش رو میدونید تو کامنت ها بهم بگید. بعدش فهمیدیم که عامل اصلی تولید این چیزها یا این اشیاء ریز چیزیه به اسم ترموپلاست یا ترموپلاستیک. ترموپلاستیک ها چیزایی هستن که در اثر دما به راحتی شکل عوض میکنن، جمع و باز میشن، تکون میخورن، یه حالت وول خوردن پیدا میکنن و میتونن به راحتی از طریق جریان هوا وارد ریه‌ها بشن و وقتی وارد ریه‌ها میشن چی میشه امیر؟ اونجا میمونه و بدن نمیتونه اونو خارجش کنه. در واقع نوعی قارچه که الان وارد بدن شده، تو همه بدنمون این نوع قارچ داریم. این شکلیه که این عامل هنوز به بحث ماسک و قارچ نرسیده. این عامل میاد به شما اینو نشون میده که شاید خیلی از مواقعی که ما احساس کردیم کرونا گرفتیم فقط یه دروغ تو خالی بوده. چرا؟ چون وقتی این عامل میاد توی ریه شما قرار میگیره، بدن از اونجایی که نمیتونه اونو خارجش کنه یه سری سلول ها و گلبول های سفید زیادی رو میفرسته که با این ایمنی بدن میاد پایین، بعد ما احساس سرماخوردگی اون دست میده و فکر میکنیم کرونا گرفتیم. به جز این، حتی اینی که گفتی کاملا درسته، ولی به جز این حتی یه اثر عجیب غریب تر داره. اینکه تجمع گلبولای سفید توی ریه باعث میشه که سطح اکسیژن خون بیاد پایین، همون عاملی که هی مربوطش میکردن به کرونا، تنگی نفسی، تنگی نفس. دقیقاً. حالا ارتباط این قارچ سرچماقی با ماسکا چیه؟ میگیم. فیلمی که توی اون سوسکه با قارچ سرچماقی زامبی شده بود دیدیم. فیلم لستاف آزم دیدیم، توسط قارچ سرچماقی زامبی شدن. اوکی، اولا که این تایید پس یعنی این قارچ سرچماقی وجود خارجی داره، یعنی یه تئوری نیست، یه داستان هیجان انگیز توسط ذهن بیمار نویسنده نیست. خب اومدیم ماسکارا بررسی کردیم، گفتیم عوامل بیماریزاش چیه و گفتیم که آدم‌هایی هم بودن که حساسیت پیدا کردن. حالا سایت nature.com برید چک کنید که بدون حرف از من نیستش. اومد روی 109 نفر بررسی انجام داد برای اینکه دور دهانشون و صورتشون رو بررسی بکنه برای دیدن این قارچ ها. ولی خب چه اتفاقی افتاد و به چه نتیجه رسید؟ حاج سهیل بیا بگو من چای بخورم. چشم. آقا این تحقیقاتی که روی این 109 نفر انجام شد، اینا اومدن یه سری بیسمنت و یه سری قارچا و باکتریا روی صورت این افراد گذاشتن و اطراف حالا نواحی تنفسیشون. وقتی طی یه مدت این تحقیقاتشون رو روی این قارچا و باکتریا ادامه دادن، به این نتیجه رسیدن که افرادی که به طور طولانی مدت از ماسک استفاده میکنن یه سری تغییرات داره توی این کلونی های قارچا و باکتری ها توی اطراف صورتشون ایجاد میشه. کلونی باکتری ها افزایش پیدا نکرد، ولی کلونی قارچ‌ها و تعداد اون قارچ‌ها به طرز عجیب و غریبی افزایش پیدا کرد. با یه جمع‌بندی ساده به کجا میرسیم؟ میرسیم به ابتدای فیلم سریال لستاف آز که اون دانشمند عزیز گفت این بیماری با افزایش گرمای زمین شروع میشه، چیزی که الان دقیقاً توشیم و قارچی که قطعاً به واسطه ماسک ها به هممون منتقل شده. راستی شنیدی رئیس جمهور برزیل در مورد زامبی چی گفته؟ آخر ویدیو ببین، دکتت نه.